من بابت ویدئوی قبلیم عذرخواهی میکنم. اگر شما به عنوان یک ایرانی فکر کردین که رنج شما و کمبودهای شما و ستمی که در این مملکت دارین میکشین رو به تمسخر گرفتم. بذارین توضیح بدم چه اتفاقی افتاده. در ویدئوی قبلی که درباره افغان ستیزی، نژاد پرستی و فاشیسم صحبت کرده بودم، صحبت‌های من یه سری سوء برداشت داشته. سوء برداشتی که به وجود اومده بود این بود که فکر کردن من دارم میگم ایرانی‌ها موجودات پلشتی هستن، خیلی نژاد پرست و بد هستن و مهاجرین افغان خیلی پیغمبر گل گوگولی دوست داشتنی. عزیزان، من مطلقاً منظورم این نبوده. من حتی چند مورد مصداقی در اون ویدئو هم گفتم، اینجا هم میگم که هر جامعه‌ای خوب و بد داره و نباید یک جامعه به خاطر اعمال و رفتار و کردار چند نفر مجازات بشه. فقط اونی که باید مجازات بشه نه کل اون جامعه. مشکلی که ما توی ایران داریم چند دسته است. یه دستش اینه که دوستان به من گفتن که آقا ما اینجا نون نداریم، شیر خشک نداریم، تحریمیم، کار نداریم، پول نداریم، چرا اینا به پاشن میان توی ایران کار کنن؟ عزیز دلم، شما سوال خیلی خوبی پرسیدی و من میفهمم که در این شرایط اقتصادی داره دهنت سرویس میشه. من میفهمم که تحت عذابی، تحت ستمی، زندگیت سخته. اما آقا جان یه دقیقه بیا منطقی باش. اولا که این مهاجری که داره میاد اینجا حق تو رو نمیخوره. سازمان ملل داره به دولت ایران پول میده، حالا مبلغش رو نمیدونم متاسفانه، ولی سازمان ملل بابت حضور پناهنده ها در ایران داره به دولت ایران پول میده. این پول چگونه داره هزینه میشه؟ چقدرش هزینه پناهنده ها میشه؟ این واقعا چیزی که باید شفاف سازی کنن در موردش. 2 اصلا همین الان تمام مهاجرین رو کنترل آلت دیلیت بزن، مملکت رفع تحریم میشه، یهو کارخونه شیر خشکسازی در ایران خواهیم داشت، همه محصولاتمون برای تولید مواد اولیه‌اش در دسترس هست. ما یه سری مشکلات از قبل در این مملکت داشتیم و داریم که بله حالا یک تعداد برنامه ریزی نشده مهاجر که وارد بشه به اون مشکلات دامن میزنه. عامل این مشکلات مهاجرین نیستن، عامل این مشکلات کسیه که این تحریم رو به وجود آورده، کسیه که باعث کمبود این مواد و سرمایه‌گذاری توی صنعت‌های مختلف شده. برین یقه اون بگیرین، چون اگر یقه فرد اشتباهی رو بگیرین، اونی که باعث بانی این شرایط خیلی دور نشسته از اینکه مشکلات رو از روی خودش سلب مسئولیت کرده، دایورت کرده، خیلی خوشحال خونسرد نشسته، تخمه برداشته، ما رو نگاه میکنه و به ریشمون میخنده. برید عامل اصلی این بدبختی ها رو یقش رو بگیره. نکته شماره 2 خیلی زیاد افرادی بودن که اومده بودن در مورد جرم و جنایت و اینجور چیزا صحبت کرده بودن. اگر همون ویدئوی قبلی من رو دیده باشین باید میدونستین که من گفته بودم مبحث جرایم خشونت‌آمیز رو توی یه ویدئوی جداگونه‌ای ساختم که هنوز ادیت و تدوینش تموم نشده. بحث خشونت و جرایم و جامعه شناسی جرایم، در اون ویدئو هم به این موضوع پرداخته بودم که یکی از المان‌هایی که باعث جرم و جنایت میشه، یکی از مهمترین المان‌ها فقره. این به این خاطر نیست که مثلا افراد پایین شهر یا افراد فرودست یا افراد فلان شغل و صنف یا فلان گروه انسانی و مهاجر ذاتاً انسان‌های خلافکاری هستند. در این گروه‌ها اگر ما شاهد جرم، جنایت و اقدامات این مدلی هستیم، یکی از مهمترین دلایلش فقر و تبعیض‌های سیستماتیکه که طرف میاد میبینه که خب مثل که رفاه من از راه خلاف تضمین شده است و میاد اون کار اشتباه رو انجام میده. از یه طرف وقتی که یه نفر یه کار اشتباهی رو انجام میده از طرف جامعه مورد سرزنش قرار میگیره. برای همین ما خیلی وقتا هر کاری که دلمون بخواد انجام نمیدیم، چون نمیخوایم از سمت جامعه طرد بشیم، نمیخوایم سرزنش بشیم. به این میگن کنترل اجتماعی، یکی از نظریه‌هایی که توی اون ویدیو در موردش صحبت کردم. حالا اگر یه تعداد مهاجر داشته باشیم که اینا بکشن خودشون رو هم ما توی جامعه مقصد نپذیریمشون، همش بگیم پیف پیف بو میدی، تو خارجی هستی، تو بیگانه هستی، تو اتباع هستی، تو هرگز یکی از ما نمیشی. وقتی کسی همینجور بای دیفالت طرد شده بیشتر احتمال داره که مرتکب جرم و جرایم بشه. خب چرا؟ چون آدمی که توی این موقعیت بیشتر این حس رو داره که من دیگه چیزی برای از دست دادن ندارم، به شخمم، پس هر کاری دلم بخواد میکنم. دقیقاً کاری که دارین میکنین
چیزی که دارین ازش دفاع میکنین نتیجه عکس داره. این یه فکتیه که از نظر جامعه شناسی و از نظر روانشناسی ثابت شده است و توی اون ویدیو نظریه‌های مربوط بهش رو براتون بازش میکنم. توی این ویدیو بهش نمیپردازم. مسئله اینجاست اگر واقعا نگران جرایم و جرم و جنایت و اینا هستین و چرا اینکه توی ویدیوی قبلی بهش نپرداختم، چون دلم نمیخواد حرف مفت بی سند بزنم، برای اینکه بدونیم چند درصد از زندانی‌ها، چند درصد از جرایم، حالا تجاوز، دزدی یا هر چیزی ایرانی مرتکب شده، چند نفر اتباع حالا مهاجرین افغانستانی مرتکب شدن. شما به آمار زندان‌ها احتیاج دارین، شما به آمار پرونده‌ها توی دادگستری‌ها احتیاج دارید که بتونین بر اساس اون آمارها تحلیل کنیم. مگه من به اون آمارها دسترسی دارم؟ مگه نمیتونم از سر شکمم تحلیل کنم؟ من که صرفا نمیتونم بر اساس یه سری اخبار توی روزنامه‌هایی که بهتون ثابت کردن توی اون ویدیو به خاطر یه سری پروپاگانداها میان فرافکنی میکنن، مشکلات رو آدرس غلط میدن، من که نمیتونم بیام به همون روزنامه اعتماد کنم، به اون آمار استناد کنم واسه اینکه بگم ایرانی ها مجرم ترن یا افغانستانی ها. من به اون آمار صحیح به درد بخور دسترسی ندارم. وقتی دسترسی ندارم نیومدم حرف مفت بی سند بزنم. بعد شما از من طلب کنین که چرا حرف مفت بی سند نزدم. یه ذره فکر می‌کنم این نقدی که به من شده منصفانه نیست. نکته آخری که توی اون ویدیو من اشاره کردم و متاسفانه اونقدر بهش توجه نشده بود، یعنی من بیشترین تمرکزم اتفاقا روی مهاجرین 1-2 سال اخیر که به خاطر طالبان اومدن نبود. من خیلی از صحبت هام در مورد اون دسته از مهاجرینیه که حالا یا نسل اول، نسل دوم، نسل سوم اینجا به دنیا آمدن، اینجا بزرگ شدن. این افراد هر جای دیگه دنیا بودن باید تابعیت اونجا رو میگرفتن، ولی ما هنوز به این افراد میگیم اتباع بیگانه، اتباع بیگانه. طرف چشم باز کرده تو ایران بوده، ایران زندگی کرده، ایران خاطره داره، هرگز افغانستان رو ندیده، ولی هی ما روی این آدم لیبل میزنیم اتباع بیگانه، ما تو رو تو جمعمون نمیپذیریم، اتباع بیگانه. و این هم یه سری زمینه سازی های میکنه که میتونه به جرم و جنایت منجر بشه، یا میتونه زمینه ساز یه سری سوء استفاده های سیاسی هم باشه. یه نمونه کبرا غلامی هفته گذشته خیلی سر و صدا کرد و خدا رو شکر حالش خوبه و زنده و سالمه. این خانم توی ایران به دنیا اومده، بزرگ شده، درس خونده، کار کرده، کنشگری کرده، براش SMS حجاب اومده بود و دستگیر و این اقامت داشت، این حق اقامت داشت تو ایران، ولی اومدن داشتن دیپورتش میکنن افغانستان که با کمک و تلاش فعالین مدنی جلوی این فاجعه گرفته شد. فکر کن یه کشوری که هرگز نرفتی، کشوری که هرگز اونجا سرزمینت نبوده، هرگز اونجا زندگی نکردی، سفر نرفتی، خیابوناشو بلد نیستی، آدماشو نمیشناسی، حالا به عنوان یه ایرانی که تو کانادا یا هر جا زندگی کردی و به دلایل سیاسی چون صرفاً باهات حال نمی‌کنن، خب راحت ترین راهی که از شرط خلاص شیم دیپورتت می‌کنیم ایران. من بیام ایران چیکار کنم؟ من مگه تا حالا ایران بودم؟ حالا این ورژن افغانستانیشو تصور کنید. چرا هر وقت که بحث توسعه یافتگی، صلح، نمیدونم خدمات رفاه، دانشگاه، چیزای دیگه، چطور بحث اینجور چیزها یا بحث تکنولوژی که میشه دوست داریم مثل یک کشور آدموار متمدن باشین، مثل آمریکا باشین، مثل آلمان باشین، مثل هر جای دیگه، ولی به این مورد که میرسین که آقا طرف اینجا از به دنیا اومده و بزرگ شده، باید تابعیت بگیره، به این یه مورد که میرسه یهو متحجر میشی. من نمیتونم استدلال شما رو بپذیرم. چرا کبراها نباید ایرانی باشند؟ اینجا به دنیا اومده، اون سرزمین رو نمیشناسه، وطن جاییه که تو داریش زندگی میکنی، زندگیت رو ساختی، هویتت اونجا ساخته شده. خدا شکر که جلوی این فاجعه گرفته شد. دست فعالین مدنی که این کار رو انجام کردن من از اینجا میبوسم، دمتون گرم، واقعا شرف به درودتون. چرا باید کبراها دیپورت بشن؟ کجا دیپورت بشن وقتی طرف ایرانیه؟ یه نقدی هم که شد که من این نقد رو میپذیرم که بله، من با آدم‌های فاخر از این گروه مهاجرین در تماس بودن. اکثرا زن بودن یا هزاره‌ای بودن، یا حتی اگر زن و هزاره‌ای نبودن دانشجو بودن، آدمای فرهیخته‌ای بودن. این دیدگاه، این سطح فرهنگ، این نوع برخورد و شعور و سواد رو نمیشه به کل جامعه مهاجرین افغانستانی تعمیم داد. خیلی از اینها سواد درست حسابی ندارن، یه تعدادشون طرفدار طالبانن. اوکی، قبول، من نمیگم اینا تفکر مرد سالارانه ندارن، من نمیگم فرهنگشون بی‌نقصه، که حتی اول اون ویدیو گفتم وقتی که بدون
اینکه اصلا ببینیم کیان چیکارن، هویتشون رو ثبت نمی‌کنیم، هم خطر برای خودشونه هم خطر برای جامعه محلیه. اگر این قضیه ساماندهی بشه، خب خیلی از مشکلات برطرف میشه. من تمام حرفم توی اون ویدیو این نبود که ایرانی‌ها موجودات پلشت و بدی هستند، بلکه حرفم این بود که ریشه مشکلات رو داریم اشتباه میافتیم دنبالش، دقیقاً به خاطر آدرس غلط دادن یه سری کنشگر و یه سری رسانه که من به دلایلی نمیخوام اسم بیارم از اون کنشگرها، ولی معروفن. بگردیم میفهمین در مورد کی دارم صحبت میکنم. در نهایت چیزی که میخوام در موردش صحبت کنم اینه که اگر حتی بگیم اکثر اینا بی‌سوادن یا فلان، وقتی که ما تو جمعمون راهشون ندیم، روی آموزششون سرمایه گذاری نکنیم، همونطور که همه جای دنیا برای پناهنده ها دوره‌های از سواد آموزی گرفته، زبان آموزی گرفته تا هر چیز دیگه ای دوره آموزشی میذارن. شما از کره شمالی اگه فرار کنی بری کره جنوبی، زرت تو جامعه راد نمیدن، چون میدونن گیریپاژ میکنی. یه دوره توی کمپ فقط یادت میدن که چجوری از آبربانک استفاده کنی، چجوری از خیابون رد بشی، اینجا مردم چه اصطلاحات روزمره‌ای به کار میبرن، اسلنگ ها یا اصطلاحات کوچه بازاری ما رو بلد باشی، اینجا چه شکلی رای میدن، چه شکلی کار اداری انجام میدن، اینا رو آموزش میدن. هر جای دنیا به پناهنده آموزش میدن، از این همچین چیزای بیسیکی تا یه چیزایی مثل درس، سواد، دانشگاه یا هر چیزی. وقتی که ما اینا رو مورد آموزش قرار بدیم، وقتی که هویتشون رو ثبت کنیم، یک، انقدر مملکت هر کی نخواهد بود که اگرم یکی بخواد جرم و جنایت بکنه کاملا ناشناس این کارو انجام بده. کارت بانکی داره، شماره شناسنامه داره، سیم کارتشو میشه ردش زد، سری میشه رفت خیارو خفتش کرد، داداش داری چیکار میکنیم؟ خب پس این یه حسنشه. حسن دوم، وقتی ما آموزش بدیم، اون باگ‌های فرهنگی به مرور برطرف میشه، توی فرهنگ ما حل میشه. این الزاماً چیز بدی نیست. مثل همونایی که تو ایران به دنیا اومدن، بزرگ شدن و اینقدر که شبیه ما، شبیه جامعه افغانستان نیستن. منظورم از نوع آسیمیلاسیون، تبعیض‌آمیز فلان نبود. منظورم این بود که همچین خیلی هم الزاماً قرار نیست که اون فرهنگ و سنت و نکات منفی فرهنگشون تو ابد با خودشون داشته باشه. چیزی که توی اون ویدیو تاکید داشتم، اینجا هم تاکید میکنم، اینه که اینا رو انقدر نیایم ذاتگرایانه نگاهش بکنیم. من بازم عذرخواهی میکنم اگر جایی از صحبت‌های من در اون ویدیو این سوء تفاهم رو ایجاد کرده که من به رنج، کمبود، گرونی، بیکاری، فقر یا کسایی که قربانی جرم و جنایت‌های افغانستانی‌ها شدن، من دارم رنج این گروه رو نادیده میگیرم و به ریششون میخندم. من هرگز این کارو نکردم. تمام حرف من در اون ویدیو، در این ویدیو و همیشه و همه جا اینه که آقا جان، برید با ریشه مشکلات مبارزه کنید، نه با مردمی که با اون مشکلات دارن زندگی میکنن. مثلا ما الان توی ایران واقعا بحران آب داریم، جنگ آب، و ما لب پرتگاهش ایستادیم. چی باعث جنگ آب شده؟ یه سری سیاست‌های اشتباه توی اقتصاد و تولید و صنعت و اینجور حرفا. یک وضعیتی پیش اومده که آب روی زمین و آب زیر زمینمون در حال ته کشیدن. این همه جمعیت داریم، این همه صنعت و کشاورزی و این همه چیز داریم، آب برای هیچ کدوم نیست. کم کم یه جاهایی داریم میرسیم که آب برای خوردن هم نیست. بله، تو همچین وضعیتی وقتی یه عالمه آدم جدید تازه میان به جمعیت اون شهر اضافه میشن، نیاز به آب هم بیشتر میشه و چیزهای دیگه. بله، اونجا مردم میتونن شاکی باشن که آقا جان، ما برای خودمونم آب و غذا و کار و پول کمه، اینا رو چی آوردیم برای جیگر ما؟ اما بفهمید اون گروه تازه وارد عامل بی‌آبی و بی‌پولی و تورم و بدبختی شما نیستن. این افراد در بدترین حالت میتونن این مسئله رو تشدیدش کنن. عامل و مشکلات شما یه جای دیگه است، برید یقه اون گروه رو ببینید. من در اینجا به دلایل کاملا منطقی نمیتونم، دستم باز نیست که دقیقا انگشت اتهاممو ببرم سمت شخص یا نهاد مرتکب شونده این جنایت، ولی میتونم به شما بگم که آقا جان، شما برین همون آدرسی که میدونین، نه اینکه برین یه لگدی به کسی که از خودتون ضعیف‌تره بزنین. ولی این حرفای من مطلقاً به این معنی نیست که ایرانی ها فلانن، افغانی ها فلانن. وقتی که ما یک نفرت جمعی رو میایم راه میندازیم به خاطر چند نفر مجرم و متجاوز افغانستانی، میایم میگیم اخراج همه افغان‌ها، داریم حتی اون کسایی که حالا یا خودشون یا از پدر مادرشون به این طرف اینجا به دنیا آمدن و بزرگ شدن، ما داریم اینها رو هم مورد نفرت قرار میدیم. کسانی که چهرهشون کلا اون شکلیه ولی همیشه ایرانی بودن و هستن، داریم این افراد رو هم مورد حمله و توهین و تحقیر قرار میدیم. بفهمین، من منظورم اینه وقتی که شما توی انبار کاه کبریت میندازین، همه جا گور میگیره، آتیش میگیره، نه فقط همون تیکه که دلتون میخواد آتیش بگیره. بیایم و مواظب رفت و اعمال کردارمون باشیم. اگر یک
همون مهاجرینی که گفتم اینجا به دنیا اومدن بزرگ شدن رو ما بتونیم جذبشون کنیم، چه فرقی با یک جوون ایرانی دارن که درس خوندن، توانایی دارن، سوادشو دارن و میتونن به کشور خدمت کنن. ما میتونیم یک بخشی از چه نیروی کار چه نیروی فکرمون رو از همین طریق تامین کنیم، همونطوری که کشورهای پیشرفته دنیا یک بخشی از پیشرفتاشون رو مدیون دانشمندان و نخبگان مهاجری هستن که تو کشورهای اونا درس خوندن. توی این کامیونیتی هم آدم نخبه و درس خونه باهوش و با توانایی پیدا میشه، اگر امون بدین که این توانایی ها شکفته بشه و زیر سایه و تبعیض سیستماتیک یا زیر یک چتر فراگیر پرنفرت اون توانمندی ها نادیده گرفته نشه. از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین خیلی از شما متشکرم. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. اگر با این محتواهای چنلم حال میکنه میتونین از محتواهای من حمایت کنین. دیدم که به خاطر یه سری سوء تفاهم‌ها این ویدیو رو بسازم که یه وقت کدورتی به جا نمونه. مرسی که با من همراه بودید.